شب 10 و 11 فوریه بینای سابق جماعت دهاتی کلاب به کامی آتش رفته است. ساکنان آن آسیب ندیده‌اند چون هنگام سوختار در خانه نبوده‌اند، ولی همه چیز و چاره آنها نابود گشته است. در این خانه آیشما قربانова و اهل خانواده اش اجاره می نشسته‌اند. این در و تریزه هم باقی مانده های سوختارند. کودکان آیشما می‌خواهند ببینند که چیز امین مانده است. با گفته شهردار کلاب خدمات آتش نشانی سبب سوختار را تحقیق می‌کند. آیشما نیز می‌خواهد سبب را فهمد. نماینده شهرداری گفت آسیب سوختار حالا شمرده می‌شود و خانواده آسیب دیده نیز وعده کمک شده است. خادمان آتش نشانی حالا به نتیجه نرسیدند، ولی میگویند بیشتری سوختارها از بی‌نظارت ماندن اسباب‌های گرمیدهی یا برقی روی می‌دهد. در این حالت نیز احتمال آتش زنی قصدانه بررسی نمی‌شود. محمود جان رحمت‌زاده، آزادی، کلاب.